سلام به دوستان عزیز، خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. امروز اومدم با 10 تا گان برتر مولتی و اینکه اتچمنت 10 تا گان برتر مولتی. اگر ساب نکردید ساب کنید، لایک ویدیو رو فراموش نشه و توی کامنت ها قلب بذارید تا ما انرژی بگیریم و بیشتر ویدیو بذاریم. و اینکه این اتچمنت اول دیارتیه که الان دارید میبینید 3 شات میکنه انمی رو. الان نگاه کنید، این 3 شات کردم. اینجا پشتم یکی داریم یا دنبالم نید انداختم. بعد اینجا دستم خورد رو تیر، یه لحظه صدا چاقو اومد، فکر کردم یکی پشت سرم. بعد دوباره نگاه کردم دیدم هیچ کس نیست، رفتم داشتم میگشتم. بعد یهو اینو دیدم از این بالا اومد، اینو زدم. خب و بازی تمام شد. این رفت. اینم اتچمنت دیارشه که دارید میبینید، اتچمنت دیارشه که گرفتید. و اینکه دیارچ گان متای این سیزنه و تو رنج دور نزدیک متوسط خیلی خوب میزنه. کلا 3 شاته و برای سولو اسکواد هم خوبه. الان نگاه کنید. خب بریم سراغ گان بعدی. این یکی SMG و اینکه تو رنج دور اونقدر که خوب نمیزنه، یا میزنه نه اونقدر که خفن. باف شده اینم، اون دیارش که کلا باف بود اینم باف شده. و اینکه آره دیگه SMG سبک، بعد قشنگ سبک SMG و بعد 3 شات میکنه دیگه. اگه پیک خوب بدی، موومنت خوب بزنی، ممکنه یک وان شاتش کنی طرفو. و اینکه اینجا فکر کردم یکیه، نگاه کنید از پشت رفتم این طرف، بعد دیدم اون بالا کسی نبود. اینجا دیدم داخل یکی هیپ فایر زدم، بعد رفتم بیرون اینم زدم. و اینکه هیپ فایرش هم عالیه، خوبه. رنج کلوز رنج، بعد رنج دور رو خیلی رنج دور رو که گفتم دیگه اونقدری که باید بزنه خوب نیست، ولی رنج متوسط و رنج نزدیک خوب میزنه. اینجا اومدم بمب پلنت کردم. خب اینجا که بمب پلنت کردم رفتم اینجا دیگه. یکی میاد داخل، نگاه اینجا لایک خوردم. بعد از شانس کن دید 3 شات شد، اینی میاد 3 شات شد. اینجا اومدم بیرون فکر کردم کسیه، صدا تیر اومد. اینم اتچمنت چیز که اومد براتون، اگر دیدید همین اتچمنت گانه بود اومد دیدید. حالا گانه بعدی اودنه که اودنم تو این سیزن خوبه، باف شده. بعد اینم خوب میزنه. اینجا یکی بود داشتم چیزش میکردم والبنگش، بعد دیدم از سمت چپ صدا پا میاد، رفتم چیز کردم زدمش، یعنی نزدمش خوردم. بعد اینجا اومدم این طرف، اینجا یه دونه انمی خط گرفته بود. بعد حالا به کنار اومدم اینجا، از شانس بعدم اینجا هم مردم. اینم اتچمنت اودن که اومد رو صفحه، این خط گیره زده خیلی بده. خب اینم گان بعدی، اینم SMG خیلی خوبه، یعنی اصلا دوربین میگیری بعد جویستیک رو تکون میدی کلا با جویستیک میره. اینم خیلی خوب میزنه، رنج دور و رنج متوسط و با دور رو خیلی خوب میزنه، رنج نزدیک هم عالی میزنه. اصلا دیگه نگاه کنید دیگه دارید میبینید. اینجا هم فکر کردم اینجا میاد، بعد جامو عوض کردم از روبروم رد شد نفهمید. بعد اینجا دیگه بستمش به رگبار و بعد زدمش. هیپ فایرش هم خیلی خوبه. اینم باف شده و اینکه تو این سیزن خیلی باد میزنه دیگه دارید میبینید دیگه. اینجا منو زد با، بعد من دوباره زنده شدم، اومدم ریوایو شدم، اومدم بزنمش دوباره. شانس بدم لگ خوردم چون ویدیو میگیرم گوشیمم که داغون، یه لگ گرفتم. اینجا رو
پینگم بالا بود زدمش ولی تیرام یکم بد ریجستر شد. اینجا هم همطوری زدم خورد بهش. بعد اومد این طرف، من از این چیزایی که انداخته بودم گیر کرد بهش و اینجا نمیدونم چرا داشت میپرید. اینم زدیم. خب بعد زدیمش. و اینکه دوستان حتما ساب کنید، لایک کنید ویدیو رو و اینکه حتما به دوستاتون هم بفرستید تا اونا هم 10 تا گان برتر مولتی رو داشته باشن و اینکه آره دیگه 10 تا گان برتر مولتی رو داشته باشن. بعدش هم توی کامنت ها قلب بذارید تا انرژی بگیریم و بیشتر از این ویدیو بذاریم. کامنت یادتون نره دیگه. اینجا از سمت این طرف اومد، بعد نتونستم بزنمش دیگه، خوردم به جای اینکه بزنمش. دوباره ریوایو شدم. اینجا یه دونه نید انداختم گفتم میخوره، نخورد. بعد اومدم اینجا خط گرفته بود استفادهش. اینجا از شانس بدم پینگم رفته بود بالا، هرچی تیر زدم نخورد بهش. یعنی انقدر شانسم بد بود که هرچی تیر میزدم نمیخورد. بعد اومدم از اینجا بیرون دیدم اینجا وایستاده، اونو هرچی زدم نخورد. بعد گفتم بذار یه دونه ریلود کنم. یه دونه نارنجک انداختم نخورد، خورد به خودم. اونجا یه دونه اون چیزایی انداختم. بعد رفتم این طرف، گفتم برم راش بدم ببینم هست، اینجا نیست. یه لحظه اونجا دیدمش، بعد از پشت رفتم خنجر رو زدم بهش. یعنی دیگه اعصابمو خورد کرده. سمارس برداشته بود و اینجا گیر کرد. من فهمیدم کجا میاد. اینو اینجا لگ گرفتم، باز نتونستم بزنمش. لگ نمیگرفتم میتونستم بزنمش. اینجا دیرید اینجا نید انداختم، دیدم کسی نبود، رفتم این طرف. بعد دیدم اومدم این طرف، میبینم هیچ کسی نیست. نگاه کنید این غیبه، کل مپو گرفتم. بعد دیدم اینجاست. اینجا رگبار رو بستم و زدمش. 3 شات شده. اینو دقت کرده باشید چون پینگم بالا بود یکم دیر ریجستر شد تیرام. اینجا هم که با اسمارس خیلی نوب بود، با اسمارس هی میزد من. بعد الان اونو ولش کنید. اینجا اومد بیرون با تایمینگ خفن زدمش. خب اینجا خط گرفته بود، منم زدمش خیلی راحت، اصلا نیاز نبود به خودم فشار بیارم. اینجا هم نید انداختم، دیدم کسی نیومد بیرون. از این طرف رفتم دیدم اینجا خط گرفته باز. اینم زدم دوباره، گفتم حالا اشکال نشه شاید این دفعه بود. بعد دیگه کلا هی خط گیریم کرد. اینجا هم زدمش خیلی راحت. اینجا زدمش. بعد صدا تیر اومد، گفتم صدا تیر از کجا میاد. رفتم اینجا دیدمش، پیداش کردم، زدمش. یعنی زدمش بستمش به رگبار. بعد اومدم اینجا پیداش کردم، دوباره زدم. کلا دیگه درگیری زیاد بود دیگه. اینجا هم اتچمنت پوو، اتچمنت SMG هست که دیدید. اینجا هم زدمش. اینجا هم زدمش. بعد کم مونده بریم گان بعدی هم ببینیم. این اتچمنتش ولی خداستا، یعنی انقدر خفن میزنه که نگه. اینجا بازی تموم شد. الان رفتیم گان بعدی. اینجا بای فایر زدم. اینم خیلی باف شده. خب سیزنهای قبل اصلا باف نبود، کم باف بود. این سیزن باف شده، خیلی باف شده. اینم مثل همونا، یا شانست خوب باشه وان شات میشه، بد باشه 3 شات، خیلی بد باشه دیگه کلا بده دیگه. بعد دیگه آره دیگه اینجا هم زدمش. اینجا با نید خودم مردم. بعد اینجا 10 تایی زدم، گفتم ویدیو زیاد طولانی نشه ولی زدمش دیگه. بعد رفتم این بالا یه دونه از اینا اینجا انداختم، گفتم شاید بیاد بیرون گیر کنه بهش. دیدم از این طرف با گان من با گان خودش زد. اینجا اومدم بزنمش،
خوابید میسرفت تیرم نخورد بهش. بعد دیگه اینجا منتظر موندم بیاد بیرون بزنمش. بعد دیدم رفت اون طرف. منم گفتم بذار برم این طرف، از این طرف غافلگیرش کنم. بعد دیدم رفتم دنبالش، فکر کردم از پشتم میاد. بعد نشونه رو گرفتم، دیدم کسی نیست. رفتم بالا، بعد دیدم یکی داره میره بالا. دیدم شد اومدم بزنمش که وای اینجا لگ گرفتم، یعنی اعصابم ریخت به هم. لگ نمی گرفتم زده بودمش. بعد اینجا اومد این یارو زد. اینم اتچمنتش اومد رو صفحه، دیدید اتچمنتش هم گاده. حالا بقیه اتچمنت ها، این اتچمنت های سروان فنیکه که خیلی خوبه. گاد اینم OTS9 اینم خیلی خوبه. گرو اینم بازم خوبه. تایپ 19 که یکی از بهترین گاناست. و اینکه حتما کانالمون رو دنبال کنید و اینکه کانالمون رو به دوستاتونم بفرستید. و تا یه ویدیوی دیگه، فعلا خدا حافظ.